منم خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای این چینل خوش آمدید. آرزومندیم تا پایان ویدیو ما را همراهی نموده و برای حمایت از ما این چینل را نیز سابسکرایب نمایید. شورای امنیت ملی، مرحله کاهش خشونت ها امشب آغاز می شود. سخنگوی دفتر شورای امنیت ملی می گوید که نیروهای دولتی از بهر عملی سازی این طرح آمادگی های را روی دست گرفتند. شورای امنیت ملی افغانستان تایید می کند که مرحله کاهش خشونت ها که روی آن میان مقام های امریکایی و طالبان توافق صورت گرفته است، ساعت 12 امشب آغاز خواهد شد. جاوید فیصل، سخنگوی دفتر شورای امنیت ملی می گوید که کاهش خشونت ها میان نیروهای دولتی و طالبان است و برای یک هفته ادامه خواهد داشت. آقای فیصل گفت که نیروهای دولتی از بهر عملی سازی این طرح آمادگی های را روی دست گرفتند. او گفت برنامه این است که این مرحله از روز شنبه آغاز شود و حکومت افغانستان به خاطر استفاده از این فرصت آمادگی گرفته است. امیدواریم که طالبان بر بنیاد تعهد خشونت ها را کاهش دهند. منابع آگاه از این طرح می گویند که بر اساس طرح کاهش خشونت ها، حمله های طالبان بر شهرها، شهرها، پایگاه های نیروهای افغان و امریکایی متوقف خواهند شد. این در حالی است که صدیق صدیقی، سخنگوی ریاست جمهوری، در صفحه تویترش نوشته است که رئیس جمهور غنی مشوره هایش در رابطه با روند صلح و کاهش خشونت ها را با مقام های افغان و نیروهای امنیتی و دفاعی کشور آغاز کرده است. همچنان در یک خبر دیگر، تاریخ امضای توافقنامه صلح میان امریکا و طالبان مشخص شد. از سوی هم مایک پامپیو کاهش خشونت ها را یک گام مهم در راستای صلح می داند و از افغان ها می خواهد که از این فرصت استفاده کنند. سرانجام پس از 18 ماه گفتگوها میان طالبان و ایالات متحده امریکا برای رسیدن به یک توافق، زمان امضای این توافق مشخص شد. وزارت خارجه امریکا در یک اعلامیه که امروز جمعه 2 دلوان نشر شد گفته است که توافقنامه صلح میان امریکا و طالبان در 29 ماه فوریه 10 اود سال روان هجری خورشیدی امضا خواهد شد. در این اعلامیه آمده است که پس از امضای این توافقنامه به زودی این گفتگوها میان افغانان، حکومت افغانستان، سیاسیون و طالبان آغاز خواهند شد. گفتگوهایی که به گفته وزارت خارجه امریکا قرار است به آتش بس دائمی و صلح در افغانستان بیانجامد. در هفته های اخیر در مشوره با حکومت وحدت ملی، مذاکره کنندگان امریکا در دوحه به یک توافق با طالبان درباره کاهش چشمگیر و سراسری خشونت ها در افغانستان دست یافتند. در پی عملی شدن موفقانه این توافق، یعنی کاهش خشونت ها، گام ها برای امضای توافق میان امریکا و طالبان برداشته خواهند شد. ما برای امضای این توافق نامه در 29 فوریه آمادگی می گیریم. گفتگوها میان افغانان پس از آن به زودی آغاز خواهند شد و زمینه را برای آتش بس همه جانبه و دائمی و نیز نقشه راه سیاسی برای آینده افغانستان فراهم خواهد کرد. در همین حال گروه طالبان نیز می گوید که این توافق نامه در زمان یاد شده امضا خواهد شد و در مراسم امضای آن نمایندگان کشورهای جهان نیز حضور خواهند داشت. در اعلامیه گروه طالبان آمده است که اکنون طرفها برای زمینه سازی شرایط امضای این توافقنامه کار میکنند. اکنون هر دو طرف به خاطر امضای توافقنامه شرایط مناسب امنیتی را قبل از رسیدن تاریخ مذکور فراهم میسازند. نماینده های بلند رتبه شمار از کشورها و سازمان ها را به خاطر اشتراک در مراسم امضای دعوت می نمایند. ترتیبات لازم را در مورد رهایی زندانیان زیر دست می گیرند. با جهت های مختلف کشور زمینه مذاکرات بین الافغانی را مساعد می سازند و در نهایت راه را برای خروج همه نیروهای خارجی و عدم رسانیدن ضرر از خاک افغانستان به کسی دیگری را هموار می نمایند. از سوی هم مایک پامپیو کاهش خشونت ها را یک گام مهم در راستای صلح می داند و از افغان ها می خواهد که از این فرصت استفاده کنند. او در تویترش نگاشته است پس از دهه ها جنگ ما با طالبان برای کاهش خشونت ها در افغانستان
به یک تفاهم رسیده ایم. این یک گام مهم در مسیر طولانی صلح است. این در حالی است که قرار است از روز شنبه 3 دلوت دوره کاهش خشونت ها در افغانستان آغاز شود. با گفته شورای امنیت ملی افغانستان این دوره برای 7 روز است. آمریکا و طالبان اخیراً در گفتگوهایشان در قطر روی کاهش خشونت ها به توافق رسیدند. جاوید فیصل سخنگوی دفتر شورای امنیت ملی گفت که نیروهای دولتی از بهر عملی سازی طرح کاهش خشونت ها آمادگی های را روی دست گرفتند. برنامه این است که این مرحله از روز شنبه آغاز شود و حکومت افغانستان به خاطر استفاده از این فرصت آمادگی گرفته است. امیدواریم که طالبان بر بنیاد تعهد خشونت ها را کاهش دهند. منابع آگاه از این طرح میگویند که بر اساس طرح کاهش خشونت ها حمله های طالبان بر شهرها، شاهراها، پایگاه های نیروهای افغان و آمریکایی متوقف خواهند شد. کاهش خشونت ها اندرابی نیروهای امنیتی در حالت آماده باش هستند. توافق روی کاهش خشونت ها اخیراً میان طالبان و آمریکا در قطر حاصل شد. مسعود اندرابی سرپرست وزارت امور داخله میگوید که قرار است از زمان آغاز دوره کاهش خشونت ها نیمه های امشب عملیات های نیروهای امنیتی متوقف شوند. با گفته او نیروهای امنیتی و دفاعی کشور از همین اکنون در حالت آماده باش قرار گرفتند. آقای اندرابی امروز جمعه 2 اوت در گفتگو با ترو نیوز گفت که اگر طالبان به تعهداتشان در این دوره عمل نکنند، نیروهای امنیتی افغان و نیروهای پشتیبانی قاطع در افغانستان در پاسخ به طالبان دست به کار خواهند شد. او افزود نیروهای امنیتی و دفاعی کشور در حالت آماده باش تام می باشند. هدایت های لازم مبنی بر رعایت کاهش خشونت ها به تمام قوت ها در سراسر افغانستان داده شده و در ضمن آمادگی های کامل و شامل پیرامون دفاع از مردم افغانستان، از ملکی ها و همچنان از اراضی گرفته شده در صورت که طالبان به تعهداتشان در این مرحله عمل نکنند، نیروهای امنیتی و دفاعی کشور قاطعانه علیهشان عمل می کنند. سرپرست وزارت امور داخله تأکید کرد که نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان متعهد هستند که کاهش خشونت ها را نقص نکنند. دوره 7 روزه کاهش خشونت ها نیمه های امشب آغاز می شود. در این دوره طالبان و نیروهای امنیتی عملیات هایشان را متوقف خواهند کرد و نیز طالبان از حمله بر شاهراها و مرکزهای مهم در کشور خودداری خواهند کرد. توافق روی کاهش خشونت ها اخیراً میان طالبان و آمریکا در قطر حاصل شد. وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا میگوید که قرار است در پایان ختم این دوره توافق صلح با طالبان را در دهم ماه اوت امضا کند، اما امضای این توافق منوط به موفقیت دوره کاهش خشونت ها است. در همین حال یانس استونبرگ دبیر کل ناتو نیز میگوید که دوره کاهش خشونت ها آزمون اثبات توانایی طالبان در راستای کاهش خشونت و علاقمندی آنان به صلح است. دوستان عزیز، ما منتظر انتقادات و پیشنهادات سالم شما جهت بهتر شدن محتویات بعدی این کانال می باشیم. لطفاً نظریات نیک و مثبتتان را برای ما در کامنت بنویسید تا در آینده ما بتوانیم برایتان ویدئوهای خوبتر، جالبتر و بهتر را آماده نماییم. این بود ویدئوی امروزی. تا ویدئوی دیگر، الله یار و مددکار همه ایتان.